تب کانفیگ رو میخوام توضیح بدم. تب کانفیگ همونطوری که میبینید، خب اول اینجا یه ممو داره. ممو هر چی هست که شما میخواید میزنید، مثلا 2 cc بر ثانیه 100 میلی لیتر. این فقط به عنوان یک پیام هست برای همکار شما، خود شما تو پروتکل سیو میشه. یه دونه کاوریج داریم. ببین این چیکار میکنه. حالا تو اسکن ما فیلم میگیریم اینا رو میزنیم. وقتی شما مثلا یه اسکن ریه انجام میدید، یه تصویر کرونا در ریه به شما نشون میده که از اینجا تا اینجا رو گرفتید، آیا درست هست یا نه. اگر درست بود که میرید رو ریکانستراکشن، درست نبود ریپیت میذارید، تکرار میکنید. پس این کاوریج برای اطمینان، این قسمت کانفیگ برای این است که اطمینان حاصل کنید تصویر خوبی رو گرفتید. نوع تصویر رو انتخاب میکنید. مثلا برای جایی مثل مغز و گردن ما این رو ساجیتال میذاریم، برای جایی مثل شکم این رو شکم ریه کورونال میذاریم. اسکن استارت هم که ما گذاشتیم اوتو. توی اینجا رفرنس لاین هم اگه آن کنیم خود اون رفرنس ها رو روی تصویرمون میندازه. که میبینید ما اینجا داریم دمو EKG رو میبینیم. من اگر بیام یک سکانس قلبی رو انتخاب کنم، یک اگزم قلبی رو انتخاب کنم و برم داخل خود اون قسمت، تب فیزیو رو می‌خواستم خدمت شما توضیح بدم. پالسینگ مود ما باید روی استاندارد باشه. اگر ما اینو بیایم روی نان بذاریم، دقت کنید روی تمام قسمت‌ها ما اشعه داریم، فول دوز داریم به بیمار اشعه میدیم و این اصلا پذیرفته شده نیستش. ما اینو روی استاندارد میذاریم. ما دو جور نمایش داریم برای ضربان قلب. یک جور بر اساس درصد که میایم این رو تقسیم میکنیم به 1000، یعنی این آر تا آر میشه 1000 میلی سکند، و درصد که از این آر تا این آر میشه 100، یعنی 100 درصد. خب ما اگه درصد بذاریم، دقت بفرمایید، من گذاشتم مثلا 70 تا 80. این بازه پرتودهیمون، این سبز پررنگا بازه پرتودهی ماست. نکته‌ای که مهم هست، ما باید بر اساس ریت بیمارمون بیایم این بازه رو انتخاب بکنیم. یعنی هر چقدر ریت مریض ما پایین‌تر باشه به سمت بازسازی دیاستولی میریم و هر چقدر ریت مریض ما بالاتر باشه به سمت بازسازی سیستولی میریم. مثلا اگر یه بیماری ما داشته باشیم که با همین ریت باشه، با همین ریت مثلا 50 تا 70، 50 تا 65 میشه کار بیمار رو انجام داد. واسه مریضایی که آریتمیای یعنی ضربان‌های قلب نامنظم دارن، ما میایم میلی سکند رو انتخاب میکنیم و چون این نوع بازسازی ابسولوت هست. یعنی چی؟ یعنی اگر من از یک آر تا آر دیگه ضربان زیاد بشه، فاصله اینها کم میشه. هر چقدر ضربان بره بالا، فاصله آر تا آر کم میشه. ولی اگر من بیام مثلا میلی سکند بذارم، مثلا بذارم 100 میلی سکند، خب این همیشه از شروع آر 100 تا رو برای من بازسازی میکنه و این روش مناسب تری است. خب این از تب فیزیو که یعنی شما باید انتخاب کنید چه بازه‌ای رو اسکن میکنید و نکته‌ای که وجود داره، خارج از این بازه رو نمیتونید شما بعداً بازسازی بکنید. و اگر شما مثلا بیاید تو بازسازی بگید مثلا من 60% رو میخوام، دستگاه عکس خیلی نویزیه و به شما تصویر میده. هرچند دستگاه پدینگ داره و تا 5% اینور اونور رو به شما تصویر میده. گزینه بعدی کنتراست هستش که ما نداریم تو این دستگاه. اگر این آپشن وجود داشته باشه، شما این رو آن بکنید، انژکتور شما با دستگاه سینک میشه. یعنی چی؟ خیلی هم به درد میخوره تو دستگاه قلبی. یعنی اگر شما دارو رو بزنید یه وقتی مثلا و اگه مریض پاره بشه، اسکن هم قطع میشه، یا به هر دلیلی شما اسکن رو قطع کنید، تزریق هم قطع میشه. این از تب‌های مختلف اسکن. حالا در ادامه ما تب‌های مختلف ریکان رو هم بهتون توضیح میدم.